کانابیس یا وید توی دسته اول داروهای غیرقانونی فدرال قرار گرفته. این یعنی سخت‌ترین و شدیدترین نوع غیرقانونی بودن. اما از اون طرف الکل اصلاً توی لیست غیرقانونی‌ها نیست. از دید سلامتی یا پزشکی کدوم از اینها عوارض و آسیب‌های بیشتری برای ما دارن؟ توی این ویدیو می‌خوام عوارضشون رو با هم مقایسه کنم و داوری رو به شما معول کنم. پس توی ادامه ویدیو با من باشید. سلام میکنم، خیلی خیلی به کانال خودتون خوش اومدید. دکتر نیما هستم. همونطور که گفتیم کانابیس توی دسته اول داروهای غیرقانونی فدرال قرار گرفته و جالبه که داروهای دیگه ای مثل کوکائین، متامفتامین، متادون، ریتالین و چند تا داروی دیگه توی دسته دوم هستن. یعنی طبق نظر حکومت‌ها کانابیس از این داروها خطرناک‌تر و وابستگی بیشتری داره. و جالبه میدونید چه داروی دیگه توی دسته اول قرار گرفته؟ هروئین. تو سال 2010 ما 3000 مرگ به خاطر اووردوز روی هروئین داشتیم. اما این عدد برای کانابیس صفره. نه فقط تو سال 2010، بلکه در طول کل تاریخ کانابیس هیچ کس به خاطر اووردوز روی کانابیس نمرده و این عدد صفره. حالا از اون ور یه ماده دیگه هست که عوارضش حتی از کوکائین هم بیشتره و سالانه کلی مرگ و بیماری به وجود میاره، اما اصلا توی لیست نیست و اون الکله. فکر کنید آمار مرگومی راجع به الکل چطوری باشه؟ فقط توی آمریکا سالانه 88,000 مرگ به خاطر الکل ثبت میشه و از این 88,000 تا 25,000 تاشون فقط به خاطر اووردوز روی الکله. من به شخصه هیچ ماده دیگه رو نمیشناسم که اینقدر برای همه سیستم های بدن مضر باشه. میتونه باعث آسیب و مرگ سلول‌های مغزی بشه، میتونه باعث آسیب و مرگ سلول‌های کبدی بشه، کبد چرب میده، میتونه باعث از کار افتادگی کبد و سیروز کبدی بشه که میتونه باعث سرطان بشه، از اون ور میتونه آسیب‌های لوزالمعده رو بده و میتونه باعث سرطان لوزالمعده بشه، برای سیستم قلبی عروقی یک سم محسوب میشه و توی بعضی از جراحی‌ها از الکل برای سوزوندن عروق استفاده میکنن، میتونه باعث نقرس بشه، میتونه باعث فشار خون بالا بشه، افسردگی ایجاد میکنه، تشنج میتونه ایجاد کنه و باعث کم شدن حافظه در مغز هم میتونه بشه و میتونه باعث پیر مغزی یا ایجینگ مغز هم بشه. البته کانابیس هم این عوارض رو داره که توی ویدیویی که راجع به عوارض ماریجوانا صحبت کردیم و حتما اون ویدیو رو هم ببینید، کامل اون موضوع رو بررسی کردیم. اما راجع به الکل فقط آسیب‌های فیزیکی بر سلامت بدن نیست که مهمه. طبق تحقیقات الکل بر رانندگی در مستی باعث افزایش 13 برابری تصادفات کشنده میشه. اما این عدد برای ماریجوانا کمتر از 2 برابره. تازه بازم فقط اینا نیست، روی زندگی‌ها تأثیر میذاره و خیلی خانواده‌ها رو از بین برده. باعث افزایش خشونت میشه و نرخ جرم و جنایت رو هم الکل زیاد میکنه. خواهش میکنم دقت کنید که من اصلا نمیخوام بگم ماریجوانا خوبه یا اینکه برید اونو استفاده کنید، نه اصلا. من فقط میخوام بگم که جنگ علیه ماریجواناست که بده، به خاطر اینکه همین الانش همه مردم که دارن میخوان استفاده کنن استفاده میکنن. اما اونا الان از کجا میخرن؟ از گروه های گنگ و خلافکاری. خب این باعث میشه که پول و قدرت بره توی اون گروه ها تزریق بشه. به علاوه اون وقتی که نباشه، وقتی که آزمایشگاه نباشه، ما نمیتونیم عوارض و فوایدش رو تست کنیم و آزمایش کنیم و وقتی که داروخونه نباشه، توی داروخونه ها نباشه، ما نمیتونیم کانابیس دارویی رو داشته باشیم و به بیمارایی که به اونها نیاز دارن این داروها رو برسونیم. توی ویدیویی که راجع به خواص ماریجوانا صحبت کردیم کاملا راجع به این موضوع و خواصش صحبت کردیم، حتما به اون ویدیو هم مراجعه کنید و ببینیدش. من واقعا نمیدونم چی شده که حکومت‌ها و مردم با الکل خیلی اوکی ترن اما با کانابیس انقدر خصمانه و با دید خیلی بد بهش نگاه میکنن و ممنوعش میکنن. الان توی جاهایی که آزاد شده و یه سری تحقیقات انجام شده، مثلا توی کانادا دیدن 41% معتادین به الکل با سویچ کردن روی ماریجوانا تونستن الکل رو ترک بکنن و زندگی سالم‌تری داشته باشن. از اون طرف توی کالیفرنیا هم تحقیق انجام شده حدود 10-15% کسایی که ماریجوانا رو اضافه کردن به زندگیشون، 10-15% مصرف الکلشون کمتر شده. البته یه نکته خیلی مهم رو بگم که این تحقیقاتی که انجام شده روی کانابیس دارویی انجام شده، نه کانابیسی که
توی خیابون‌ها هست. بازم تأکید میکنم که من به هیچ عنوان نمیخوام استفاده از هیچ ماده‌ای رو بهتون توصیه کنم، اما به عنوان یک پزشک وظیفه خودم میدونم که اطلاعات علمی و یافته‌های تحقیقات رو، چه راجع به دارو باشه چه راجع به بیماری خاصی باشه، بدون سانسور به بیماران و به مردم اهدا بکنم و این اطلاعات رو روی میز بذارم تا خودتون، خود مردم تصمیم بگیرن که چه کاری میخوان تو زندگیشون انجام بدن و چه لایف استایلی رو میخوان دنبال کنن. مرسی که تو این ویدیو با من همراه بودید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد ولی سابسکرایب نکردید، حتما سابسکرایب کنید و دو تا ویدیویی هم که این بغل هست حتما ببینید.